دارم فکر میکنم که اصلا نفهمیدم چقدر پیشت بودم. ببین این 2 روز چه زود گذشت. برای اینکه باز ببینمت باید کل هفته رو منتظر باشم. ازمیر، تا کی همدیگر رو اینجوری یواشکی ببینیم؟ نمیدونم، شاید کل زندگی. چون فکر نکنم بابای من و مادر تو بذارن که من و تو راحت بریم سر زندگیمون. پس منظورت اینه که با وجود عقد شرعی بازم باید همدیگر رو اینجوری ببینیم؟ چی کار کنیم عزیزم؟ مجبوریم. شاید باید همینطوری ادامه بدیم. ازمیر تو چت شده؟ این چه حرفیه میزنی؟ ما 2 ازدواج کردیم، باید همون یواشکی ببینیم؟ یه لحظه بابا، تو خیلی زود عصبانی میشی. بگیر بشین خواهش میکنم. چرا عصبانی میشی؟ خودت که خوب میدونی عصبانیت برای قلبت خوب نیست عزیزم. ای بابا یه لحظه گوش کن عزیزم. یه چیزی بگم؟ خیلی زود شرکت قراره یه آپارتمان خیلی خوب بهم بده. اون وقت نمیذارم حتی 1 دقیقه اینجا بمونی. با خودم میبرمت اسلام آباد، چون نمیخوام دیگه یه لحظه از زندگیمو از دست بدم بدون تو. خوشحال شدی ها؟ خوشحال شدی؟ कुछ नहीं सजदा मेरा बच्चा कल्लो के तेरा